This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 64. بشنوید و تکرار کنید. گذاشتن، سوختن، افتادن، انداختن. بشقاب‌ها را روی میز می‌گذارم. این شلوار هنوز خوب است. نمیگذارم آن را دور بیندازی. عینکتان را روی زمین نگذارید. ممکن است رویش پا بگذارند. بگذارید بروم. چوب خشک آسان می‌سوزد. وقتی که آتش نشانی آمد، تمام خانه در آتش سوخته بود. صبح امروز انگشتم را با تیغ بریدم. حالا دارد می‌سوزد. لیوان از دستش به زمین افتاد و شکست. مواظب باشید بیمار از تخت نیفتد، چون امکان دارد استخوان پایش بشکند. او هیچ چیز را دور نمی اندازد. این میوه‌های خراب را توی سطل آشغال بیانداز.